این ستاره هالیوود در پایان سفرش به افغانستان به روز چهارشنبه بر تلاش هرچی بیشتر برای دور ساختن چالش‌های فرارای برگشت کنندگان افغان تاکید ورزید. یک انبار ویرانه در شهر کابل که شماری از خانواده‌ها را در خود جا داده است، از بخش‌هایی بود که بانو جولی در این سفر از آنها بازدید کرد. این خانم گل است که با شوهر، مادر و 8 فرزندش در یکی از اتاق‌های این انبار بود و باش دارند. همشیره دیده ببین چند دفعه اومدن. احسان شوهر خانم گل که کارگر است، به دشواری می‌تواند روزانه به نیازهای خانواده‌اش رسیدگی کند. It's clear in traveling through the country that what needs to be done is a very focused approach. تمرکز بر وضعیت برگشت کنندگان از همین اکنون باید آغاز شود و این تنها به معنای ساختن یک سرپناه نیست، بل باید مطمئن شد که آب در دسترس است، فرصت‌های کاری وجود دارند، مکتب‌ها برای کودکان باز هستند و نیز خدمات بهداشتی عرضه می‌شوند. اما اینجا یکی از روستاهای شمال کابل است که در میان بیش از 2500 خانواده این روستا بیشترشان افغانان هستند که در سالهای اخیر از کشورهای همسایه برگشته‌اند. قرار است این دختران در مکتب آموزش ببینند که کار ساختمان آن با کمک مالی آنجلینا جولی در این روستا آغاز شده است. من از آمریکا آمدم و این دومین سفر من به افغانستان است و من فکر می‌کنم اینجا مکان بسیار ویژه است. می‌خواهم باز هم به اینجا بیایم. در 8 سال اخیر بیش از 5,500,000 افغان از ایران و پاکستان به کشورشان برگشتند.